بعد از کشتن احمد کسروی جذب نواب صفوی میشه. یه دوستی صمیمی و گرم بین اونا شکل میگیره. حتی همراه نواب از نجف به ایران میاد و میشه نفر دوم جمعیت فدایان اسلام و یار غار نواب. کسی که به قم میره تا برای فدایان اسلام نیرو جذب کنه و شعبه فدایان رو توی قم تأسیس کنه، اما از طلبه های دیگه کتک میخوره و برمیگرده تهران. کسی که ترور حسین فاطمی رو طراحی و اقدام به ترور حسین اعلی میکنه، اما قبل از عملیات شناسایی میشه. توی این ویدیو همراه ما باشید تا با نفر دوم تشکیلات فدایان اسلام بیشتر آشنا بشید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. سال 1334 14 سالی از شروع سلطنت محمد رضا شاه میگذره. 10 سالی هم است که جمعیت فدایان اسلام به رهبری مجتبی نواب صفوی فعالیتشون رو شروع کردن و با اولین قتل مذهبیشون یعنی ترور احمد کسروی، مورخ و نویسنده منتقد دین و تشیع، رسما موجودیت خودشون رو اعلام کردن. توی همین مدت 10 ساله از 1324 تا 1334 فدایان اسلام عبدالحسین هجیر و حاج علی رزمارا دو نخست وزیر حکومت پهلوی رو به قتل رسوندن. به حسین فاطمی وزیر امور خارجه دولت محمد مصدق سوء قصد کردند، اما فاطمی جون سالم به در برد. همونطور که حسین اعلی با خوششانسی دوبار از مهلکه ترور فدایان اسلام زنده بیرون اومد. آبان 1334 بود که فدایان اسلام اقدام به ترور حسین اعلی نخست وزیر وقت کردند، اما توی عملیات شکست خوردن و حسین اعلی زنده موند. این ترور بود که باعث دستگیری و اعدام مجتبی نواب صفوی رهبر فدایان اسلام و چند عضو فعال و مهم جمعیت فدایان اسلام شد. نفر اول در جریان ترور حسین اعلی عبدالحسین واحدی بود، کسی که دوست قدیمی و همدرس مجتبی نواب صفوی بود و نفر دوم تشکیلات فدایان اسلام به حساب می اومد. عبدالحسین واحدی در نجف و در دوران تحصیل با مجتبی نواب صفوی آشنا میشه. واحدی تو ماجرای تشکیل جمعیت فدایان اسلام و اعدام‌های خودسرانه سیاستمدارها همفکر و همکار مجتبی نواب صفوی بود. برای همینم واحدی جزو حلقه اول و هسته مرکزی جمعیت فدایان اسلام به حساب می اومد. سال 1324 بود که نواب صفوی از نجف میاد ایران و احمد کسروی رو به گلوله میبنده. تروری که موفق نبود. کسروی زنده میمونه و این بار سید حسین امامی به خواست نواب صفوی کسروی رو ترور میکنه و نهایتاً کسروی و منشیش رو با ضربه های چاقو میکشه. بعد این قتل نواب برمیگرده نجف و این بار موقع اومدن به ایران عبدالحسین واحدی که حسابی شیفته روش نواب شده نواب رو همراهی میکنه. توی این مرحله است که دوستی این دوتا طلبه جوان خیلی عمیق‌تر میشه و به همراه سید حسین امامی که احمد کسروی رو کشته بود و چند نفر دیگه جمعیت فدایان اسلام رو تشکیل میدن و توی خونه آیت الله کاشانی میمونن. و همه اینا رو یکی از جریان‌های نزدیک بیت کاشانی میدونستن که البته بعد اختلاف پیش میاد و بینشون فاصله میفته. کلاً مهمترین منتقدهای فدایان اسلام از همون حوزه و بین آخوندها و طلبه ها بود. آیت الله بروجردی از مخالفای جدی فدایان اسلام و عبدالحسین واحدی بود. بعد اینکه فدایان اسلام هجیر نخست وزیر رو در آبان 1328 ترور میکنن، حکومت دنبالشون بود که دستگیرشون کنه. البته قاتل هجیر یعنی حسین امامی رو دستگیر و اعدام میکنن، اما مجتبی نواب و عبدالحسین واحدی و بقیه یه مدت مخفی میشن. آب از آسیاب میفته. عبدالحسین واحدی از تهران میره قم تا شاخه فدایان اسلام قم رو تأسیس کنه. میگن واحدی سخنوری بلد بود و خوب میتونست طلبه های جوان رو دور خودش جمع کنه. به هر حال اونجا هم فدایان اسلام هوادارایی پیدا میکنن، هرچند که توی حوزه مخالفای زیاد و موثری هم داشتن، مثل آیت الله بروجردی که اون موقع مرجع شیعه بود و کارهای فدایان اسلام رو به هیچ وجه تایید نمیکرد که دنبال ترور و قتل بودن. بروجردی میگفت حوزه جای فعالیت علمی و دینی و نباید کار سیاسی توش بکنید و اگه با این روش دنبال گرفتن حکومت هستید باعث میشید که عقاید دینی مردم از بین بره. دقیقاً
یکی از اختلافات بروجردی و روح‌الله خمینی توی همین ماجرای حمایت از فداییان اسلام بود. بروجردی حتی حاضر نمیشد نواب صفوی رو ببینه، اما روح‌الله خمینی روش فداییان رو تایید میکرد. بعد انقلاب 57 هم جمهوری اسلامی همچنان از مجتبی نواب صفوی و عبدالحسین واحدی به عنوان قهرمان و شهید یاد میکنه. وقتی که عبدالحسین واحدی توی قم بود و سعی داشت برای جمعیت فداییان اسلام نیرو جذب کنه، بروجردی مانع بزرگش بود. یه بار کار به جای باریک میکشه. هوادارهای فداییان اسلام و اطرافیان بروجردی توی مدرسه فیضیه درگیر میشن و شروع میکنن به کتک زدن همدیگه. از هر دو طرف درگیری یه سری زخمی و مجروح میشن. عبدالحسین واحدی یکی از اینایی بود که از شاگردا و طلبه‌های همفکر بروجردی کتک میخوره و حسابی زخمی میشه. این درگیری نقطه آخر برای عبدالحسین واحدیه و میفهمه که فداییان اسلام نمیتونن توی قم فعالیت کنن. به هر حال بروجردی بین طلبه‌ها و آخوندهای قم پایگاه قوی تری داشت. اینطوری میشه که عبدالحسین واحدی برمیگرده تهران. یه ادعایی که توی چند سال اخیر درباره عبدالحسین واحدی مطرح میشه اینه که این عضو فداییان اسلام مانع دفن پیکر رضا شاه توی حرم حضرت معصومه توی شهر قم میشه. این ادعا یکم مناقشه برانگیزه. سال 1329 بود که پیکر رضا شاه رو از مصر با هواپیما وارد خاک ایران کردن. مقصد اول اهواز بود. از اونجا با قطار میبرنش قم و بعد تهران. میگن اساساً قرار نبود رضا شاه توی قم دفن بشه، بلکه فقط برای طواف توی حرم بردنش قم و از اول هم قرار بود بیارنش تهران و توی شاه عبدالعظیم دفنش کنن. اما تاریخ نگارای نزدیک به جمهوری اسلامی میگن که محمد رضا شاه میخواسته پیکر پدرش رو توی قم دفن کنه و با اعتراضی که عبدالحسین واحدی و بعضی طلبه ها رو انداختن، شاه منصرف میشه و تصمیم بر این میشه که پیکر رضا شاه رو ببرن تهران دفن کنن. به هر حال روش فداییان اسلام این بود: هر کسی رو که مانع اهدافشون میدیدن به قتل میرسوندن. مثل کشتن حاجعلی رزمارای نخست وزیر که مخالف ملی شدن صنعت نفت بود. عبدالحسین واحدی 2 روز قبل از ترور رزمارا توی تجمع فداییان اسلام و در مسجد شاه صراحتاً تهدید میکنه که رزمارا برو وگرنه میفرستیمت. همین کار رو هم میکنن. خلیل طهماسبی عضو جمعیت فداییان اسلام 16 اسفند 1329 ترورش میکنه. یا یه سال بعدش، سال 1330، فداییان اسلام تصمیم میگیرن حسین فاطمی وزیر دولت مصدق رو ترور کنن. عبدالحسین واحدی توی ترور حسین فاطمی نقش اصلی رو بازی میکنه. عملیات ترور فاطمی به دستور عبدالحسین واحدی انجام میشه. کسی که از محمد عبدخدایی نوجوان تندرو میخواد که بره حسین فاطمی رو ترور کنه، عبدالحسین واحدی بوده. فداییان اسلام به خاطر مراوداتی که با جبهه ملی و طرفدارای محمد مصدق داشتن تصور میکردن که اگه مصدق نخست وزیر بشه احکام و قوانین اسلامی بیشتری رو تصویب میکنه. اما وقتی میبینن مصدق هم اونا رو به خواسته هاشون نرسونده، تصمیم میگیرن که برای احقاق حقشون حسین فاطمی وزیر مصدق رو ترور کنن. فاطمی زخمی میشه اما نمیمیره. بعد همه اینها نوبت به حسین اعلی میرسه. اعلی که فروردین 1334 به عنوان نخست وزیر انتخاب شده بود، حدود 7 ماه بعد از نخست وزیر شدن، در روز 25 آبان 1334 توسط مظفرعلی ذوالقدر عضو فداییان اسلام ترور میشه، اما اعلی جون سالم به در میبره. ذوالقدر دستگیر و مشخص میشه که عضو فداییان اسلامه. برای همین حکومت دستور دستگیری همه اعضای رسمی و مطرح فداییان اسلام رو صادر میکنه. اما فداییان اسلام دنبال این بودن که هر جور شده حسین اعلی رو بکشن. نقشه جدیدی میریزن. این بار بازیگر اصلی عبدالحسین واحدی، نفر دوم تشکیلات فداییان اسلامی که قصد داره شخصاً اعلی رو بکشه. خبر داشتن که حسین اعلی راهی بغداده. پس نقشه میریزن یا توی بغداد یا توی اهواز یا آبادان قبل از رفتن به عراق بکشنش. چرا دنبال کشتن اعلی بودن؟ میگن به خاطر موضع اعلی نسبت به پیمان سنتو یا پیمان بغداد. ماجرا از این قرار بود که سال 1333 نخست وزیر عراق خبر میده که اتحادیه‌ای با حضور آمریکا، انگلیس
ترکیه، پاکستان، ایران و عراق تشکیل شده و هدفش کنترل قدرت ایالات متحده شوروی و نفوذ مارکسیسمه. اسم این اتحادیه میشه سازمان پیمان مرکزی که مخفف انگلیسی اون میشه سنتو و در نتیجه معروف به پیمان سنتو میشه. بین سیاستمدارای ایرانی اختلاف بود که ایران به این پیمان ملحق بشه یا نه. حتی بعضیا دلخور بودن که نخست وزیر عراق به چه اجازه‌ای قبل اینکه موافقت ایران رو بگیره گفته ایران ملحق شده به این اتحادیه. به هر حال بعد چند ماه حسین علا موافقت میکنه که ایران ملحق بشه به پیمان سنتو، ولی فداییان اسلام گویا مخالف بود. 27 آبان 1334 بود و 2 روز بعد اینکه حسین علا از مهلکه ترور فداییان اسلام فرار کرده بود. عبدالحسین واحدی با فردی به اسم اسدالله خطیبی از تهران میرن قم و از قم به طرف آبادان و اهواز. برنامه‌شون این بود که محرمانه 2 نفری به اهواز و آبادان و از اونجا به بغداد برن و اعلا رو هر جوری که شده، هر جا که شده ترور کنن، یا توی ایران یا عراق. واحدی و خطیبی میرسن اهواز، میرن شب رو توی مسافرخونه بمونن. مسئول مسافرخونه ازشون شناسنامه میخواد و اینا میگن نداریم. اسمشون رو میپرسه و هر کدوم یه اسم غیر واقعی و دروغی میگن. اتاق رو میگیرن و اون شب رو اونجا میمونن. بعد از آن صبح از مسافرخونه میزنن بیرون. چند ساعت بعد برمیگردن، دوباره میخوان اتاق بگیرن. مسئول مسافرخونه دوباره اسمشون رو میپرسه. عبدالحسین واحدی یادش نبود که شب قبل به دروغ اسمشو چی گفته بود، برای همین یه اسم جدیدی رو میگه. اینطوری میشه که مسئول مسافرخونه به اینا شک میکنه و زنگ میزنه به شهربانی و داستان رو میگه. مامورای شهربانی میان و واحدی و خطیبی رو دستگیر میکنن. شناسایی میشن و مشخص میشه کی هستن. قرار بر این میشه که اینا رو با قطار بفرستن تهران. اما روزنامه‌ها 1-2 روز بعد مینویسن که به جای قطار با ماشین فرستادنشون تهران. چون ماشین وسط راه خراب میشه یا لاستیکش پنچر میشه، موقع تعمیر ماشین عبدالحسین واحدی از فرصت استفاده میکنه و پا میذاره به فرار. مامورا هم مجبور میشن بهش شلیک کنن. گلوله بهش اصابت میکنه و اینطور میشه که همونجا در جا میمیره. میگن این دروغ حکومت. گویا واقعیت به این نحو بوده که واحدی و خطیبی رو سالم میرسونن تهران. واحدی رو مستقیم میبرنش اتاق تیمور بختیار، فرماندار نظامی تهران. توی صحبتشون بختیار فوشش میده. واحدی هم جوابشو میده و انگار صندلی رو بر میداره و پرت میکنه به طرف بختیار. بختیار هم درجا کلتشو در میاره و شلیک میکنه توی سر واحدی و میکشدش. البته میگن بعدها تیمور بختیار برای برادر عبدالحسین واحدی پیغام میفرسته که من برادر تو نکشتم. من خودم به سیدها ارادت دارم. قتل برادرت کار امیرحسین آزموده بود، نه کار من. آزموده اون موقع دادستان ارتش بود. بعد همه این اتفاق هاست که دستور دستگیری اعضای فداییان اسلام صادر میشه. اول آذر ماه 1334 نواب صفوی رهبر گروه محمد واحدی برادر عبدالحسین واحدی که اون هم جزو فداییان اسلام بود و خلیل طهماسبی عضو دیگه جمعیت فداییان اسلام دستگیر میشن و 2 ماه بعد یعنی 27 دی ماه 1334 اعدام میشن. مرگ واحدی قبل ایناست. سید عبدالحسین واحدی بدلا روز 8 آذر ماه 1334 رو توی سن 26 سالگی کشته میشه. واحدی زاده کرمانشاه بود و توی نوجوانی برای ادامه تحصیل به قم رفته بود و بعد به نجف و در اونجا با سید مجتبی نواب صفوی آشنا و عضو اصلی جمعیت فداییان اسلام شده بود. نفر دوم از گروه فداییان اسلام که از نظر حکومت تروریست به حساب می اومدن. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.